توی بنیانگذارای آمریکا چند تا اسم از بقیه برجسته ترن، یا مثلا مجسمه‌شون رو تو کوه کندن، یا عکسشون رو پوله، یا ساختمونای مهم پر از یادمان‌هاشونه. یه جوریه که هر کسی یه خورده داستان آمریکا رو بدونه اسمشون رو بلده، یا بخواد بدونه به اسمشون برمیخوره. تاماس جفرسون یکی از ایناست که البته یه خورده شهرتش در سالهای اخیر مشکل دار شده. تو این ویدیو میخوایم ببینیم جفرسون کی بود، اثرش چی بود روی آمریکا، روی دنیا، خودش از کجاها و از کیا تأثیر گرفته بود و چرا این آدمی که یه زمانی اینجور احترام بهش میذاشتن الان به جایی رسیده که بعضی جاها رو کله مجسمش میگن کیسه بکشیم دیده نشه. داستان تاماس جفرسون. تاریخ آمریکا یه دلیلی که برای من جالبه اینه که آمریکا مثل یه پروژه است. یعنی آمریکای مدرن یک ملتیه که وجود نداشته، آمدن یه سری آدمایی با یه ایده هایی ساختنش. 250 سال پیش گفتن که این زندگی که ما داریم این فازش نیست، بیایم بریم یه چیز تازه درست کنیم که بهتر بشه برامون، خوشتر بگذره. مثلا اینو آدمای متفاوتی هم گفتن، هر کدوم به دلیلی گفتن و اینا آدمایی هم بودن که از اروپا رفته بودن، حالا یا خودشون یا پدر مادراشون یا نسل قبلیشون و اینا، ولی شروع کردن از یه جایی فکر کردن، تو سر کله هم دیگه زدن و بعد با ایده هایی که بینشون رد و بدل شد و ساخته شد و اینا یه جامعه تازه‌ای درست کردن، یه طوری که کس دیگری قبلا نکرده بود. یه کار جدید کردن، از تجربه های گذشته بشری الهام گرفتن، شروع کردن یه پروژه رو، خیلی چیزا رو توش آزمایش کردن، گذاشتن کنار، توی این مسیر کشتن، توی این مسیر کشته شدن و خیلی تو سر کله خودشون و بقیه دنیا زدن تا کم کم این تجربه شکل گرفت و ادامه هم داره، همچنان که میدونیم در حال ایوالف شدنه، در حال دگردیسیه یا تکامله. ولی همین نکته که حالا من وارد واقعا اینا ارزش گذاری آمریکا نیست دیگه، امیدوارم لازم نباشه اینا توضیح بدم، مرور تاریخشه. همینی که با یه سری ایده از اول ساختن این ملت رو، این خاصش میکنه و برای من جالبش میکنه، هم تجربه رو، هم اونهایی رو که معروفن به پدران بنیانگذار آمریکا، اون آدمایی که ایده ها و پیشنهادها و تصمیم های اینها 250 سال پیش سوال های اساسی رو جواب داده درباره اینکه این کشور جدید چی هست و چی نیست. پدران بنیانگذار این آدمایی مثل جورج واشنگتن، مثل بنجامین فرانکلین، مثل الکساندر همیلتون، مثل توماس پین که درباره همه اینا تا حالا صحبت کردیم تو بی پلاس، مثل جان آدامز و البته مثل تاماس جفرسون از پیچیده ترین چهره های بنیانگذار آمریکا هم است، از مهمترین ها و پیچیده در اینها، متناقض ترین ها. مهمه چون نویسنده یکی از مهمترین سندهای تاریخ بیانیه استقلال آمریکا، مهمه چون پل مهم ارتباطی بین انقلاب آمریکا و انقلاب فرانسه بود، چون سومین رئیس جمهور آمریکا شد، چون بزرگترین طرفدار سفت و سخت تفکیک دین و دولت بود توی اون آمریکای اولیه، و مهمه به خاطر اینکه وقتی رئیس جمهور بود یکی از مهمترین قدم‌ها رو برداشت در راه گسترش آمریکا به سمت غرب و تبدیل شدنش از این به نهایتاً این. تو این مسیر یه قدم بزرگ رو جفرسون برداشت. یعنی همین الان بعضیا گفتن میگن نباید اصلا اسمش بزرگ داشته بشه، مجسمه هاش نباید باشه و اینا، چون آدمیه که در حالی که صدای بلند آزادی خواهی و برابری خواهی بود در انقلاب آمریکا، هرچی آمریکا بیشتر به سمت ایده های برابری و جنبش های حقوق مدنی و اینها رفت، از محبوبیتش کم شد، از محبوبیت جفرسون و از احترامش کم شد، چون بردهدار بود، خیلی سنگین و خیلی جدی، از اونایی که اسمش که میاد این بحث شروع میشه که آدم 250 سال پیش رو با چه معیاری باید قضاوتش کرد. اونی که طرفدارشه، اونی که نامش رو بالا میبره، میگه که اینو کجای دلم بذارم که این آدم با زنی که بردش بود میخوابید، ازش بچه داشت، ولی همچنان آزاد نمیکرد این خانومه رو. اینو چطوری باید بفهمم از آدمی که توی بیانیه استقلال نوشته که تمام انسان‌ها برابرن، برابر به وجود آمدن و اصلا این سلف اویدنته
که همه برابر هستن، اینو اصلا جای چیز نداره، جای شک نداره، مشهوده که اینطوریه، واضحه که اینطوریه. این حرف کجا، اون عمل کجا؟ تناقضاش البته بیشتر فقط همین نیست. آدمیه که طرفدار دولت فدرال و دولت مرکزی کوچیک و رئیس جمهور کم اختیار و اینهاست، ولی وقتی خودش رئیس جمهور میشه خیلی فراتر از حدود قانونیش میره، یه کارهایی میکنه. و نگاه کردن به کارنامه این آدم جالبه، هم به خاطر اهمیت و پیچیدگیش، هم به خاطر اینکه آدمیه که از همون موقع میدونست آدم مهمیه، میدونست که تصویرش در تاریخ میمونه و خیلی تلاش کرد که تصویرش رو اون طوری بسازه که خودش دوست داره. روزهای آخر زندگیش میگن که هی از بستر مرگ بلند میشد چک میکرد 4 جولای شده یا نشده، میخواست زورشو بزنه که روز 4 جولای بمیره، در سال روز بیانیه استقلال آمریکا بمیره. بریم یه خورده شخصیتشو بیشتر بشناسیم، زندگیش رو هم بهتر ببینیم که این آدم مهم که بود و چه کرد. وقتی که میگیم یکی بنیانگذاره، یعنی یه چیزی ساخته که قبلش نبوده. یعنی جفرسون هم مثل بقیه اینها در آمریکا به دنیا نیامده، تو اون زمین به دنیا آمده ها، ولی اونجایی به دنیا آمده که اون موقع یه چیز دیگری بود. تو این بنیانگذاری آمریکا جفرسون جزء جووناست، همسن آدامز و همیلتون و اینهاست، خیلی جوونتر از یکی مثل فرانکلینه. فرانکلین دیگه به اینا که رسیده بود اندازه 11 تا زندگی رزومه داشت. اون چهره‌های عصر روشنگری رو که این جفرسون اینا کتاباشون رو خونده بودن، فرانکلین از نزدیک دیده بود، دست زده بود بهشون. مثلا حالا جفرسون ولی جوون بود و مثل فرانکلین دانشمند بود، همه چیز دان بود، مثل واشنگتن ویرجینیایی بود، از خانواده زمیندار و پولدار، و مثل جان آدامز وکیل شده بود. خیلی رفاقت پرفراز و نشیبی هم با آدامز داشت تا آخر عمر. خیلی اختلاف نظر داشتن، اختلاف نظر اساسی داشتن با هم در کلیات هم در جزئیات. در واقع سر همه چی با هم مخالف بودن به جز 2 چیز. یکیشون این بود که از بریتانیا باید مستقل بشیم و 2 این بود که این همیلتون کنسله. جفتشون با الکساندر همیلتون مشکل داشتن. این در این هر دو مشترک بودن. بقیه چیزا تقریبا همه رو مخالف بودن. آخرشون هم یکیشون شد رئیس جمهور دوم آمریکا، یعنی دومین رئیس جمهور آمریکا، اون یکی هم شد سومین رئیس جمهور آمریکا. تهش هم هر دو در یک روز مردن. هر دو در 4 جولای 1826 در 50مین سالگرد امضای بیانیه استقلال مردن. جفرسون پدر مادرش از انگلیس اومده بودن آمریکا، اینجا باباش شروع میکنه کارهای نقشه برداری مثل خانواده واشنگتن. بعد انگار اینا چون همش تو زمینا هن، اینا آمار دستشونه که کجا زمین بخرن، خلاصه به یه پولی میرسن و حالا نه به اندازه ثروت واشنگتن اینا، ولی خب پولدارن، امکانات دارن. جفرسون بچه‌ای که هست بچه کنجکاویه، امکانات هم دورش هست، ویولون یاد بگیره، دورش موسیقی باشه، کتاب باشه، کله بکشه تو چیزهای مختلف. کلا خیلی کنجکاو بود و دامنه کنجکاویش هم وسیع بود و با همین کنجکاوی کم کم خودش آدم مفید و به درد بخوری کرد. زبان یاد بگیره، لاتین یاد بگیره، فرانسه یاد بگیره، یونانی یاد بگیره، ریاضی یاد بگیره، تاریخ، علوم، حالا بزرگتر که میشه گیاهشناسی، موسیقی، پرنده نگاری، معماری. تو لیست کاراش نگاه میکنی کلی ابداعات و اختراعات و اینا هم داره. مثلا یه پایه کتاب 5 وجهی درست کرده، یا یه وسیله برای رمزگذاری پیام درست کرده، یا مثلا ایده زده که 2 تا صندلی رو چطوری بذاره رو هم یه چیزی درست بشه که شاید میگن اولین صندلی چرخون بوده که صدا میده صندلی من، ببخشید. زندگی ولی فکری اختراعاتی نسبتاً پرباری داره. پدرش هم وقتی که جفرسون نوجوان از دنیا میره، باز دوره مثل واشنگتن 14 سالشه که میمونه با یک ارثیه قابل توجه، ارث بزرگی بهش میرسه. خیلی البته از پدرش تأثیر خاصی نگرفته، ارتباط خاصی نداشته باش، با مادرش هم ارتباط خاصی خیلی نداره. بیشتر از این که از والدین تأثیر بگیره، از کتاب‌ها و از معلمای کالجش تأثیر گرفته. یه چیزی که از همون نوجوانی مثلا توش هست اینه که آدم دینی نیست. تا آخر عمرم میبینیم اینو، تو سندایی هم که نوشته میبینیم خیلی خدا پیغمبر نداره توی از چیزایی که نوشته. این یه چیز مهمیه در جفرسون. یه کسی مثل هیچنز که زندگی نامه خوبی نوشته برای جفرسون درباره این زیاد صحبت میکنه، طبعا چون هیچنز درباره زیاد صحبت میکنه. ولی نکته برجسته‌ای که جفرسون آدم خیلی آدم مذهبی نیست و حالا یه کارایی داره، جلوتر توی ویدیو میگیم که
اثر این مذهبی نبودنش در کارهایی که کرده، در تصمیمایی که گرفته، چیزایی که نوشته کجاست. یه مقدارم از این نظرم تحت تأثیر بعضی از متفکران عصر روشنگریه. فاصله شون هم کمه دیگه. اینا با جان لاک و ولتر و روسو و مونتسکیو و اینا فاصله شون کمه. تحت تأثیر ایده های اونها اومدن به این رسیدن که مثلا آموزش حق طبیعیه که همه باید داشته باشن، قانون باید طوری نوشته بشه که اینطوری باشه، یا همه آدم ها حق زندگی دارن، آزادن، باید بتونن خوشبخت بشن، خرد و فردگرایی و پیشرفت و اینا براشون برجسته است، علم براشون مهمه. اینکه جفرسون درس خوب میخونه، ریاضیات، علوم، هرچی میخونه خوب یاد میگیره، واقعا معمار میشه. انقدی معمار میشه که عمارتی رو که در مونتچلو داره خود میخواد بازسازی کنه، خودش طراحی میکنه. یه الگوهایی شنیده یا دیده از ویلاهای ونیزی، یه معماری کلاسیکی اونجا انجام میده. عمارت قشنگی هم هست، هنوزم میرن میبینن. کلا این حال این که من یه ایده ای دارم، یه چیزی رو از فکرم میارم رو کاغذ، این چیزی که تو کاغذ هست بعدم میره ساخته میشه که بازتاب ایده منه، میشه سنگ، میشه دیوار، میشه وسیله. خیلی حال میکنه با این. و اینم به نظر میاد در ادامه همون ایده های همون دورانه که از علم استفاده عملی بکنیم، با علم، با مهندسی یه چیزی درست بکنیم که راحت‌تر بشه زندگی، بهتر بشه، بتونیم بشینیم مثلا بنویسیم، زندگیمون بده. یه فاز اینطوری هست توی این متفکران اینجا، اینطوری هست. یعنی جفرسون از اون متفکراییه که یه نگاه کاربردی هم گرفته انگار به این علم و بعد از عصر خرد و اینها. و یه چیزی که مهمه این وسط، بهش یه ایده هایی میده، یه فکرهای مهمی میده، وضع اقتصاد و وضع مالیات. همین هم میشه اصلا با پادشاهی بریتانیا مشکل پیدا میکنه، انقلابی میشه. مخصوصا اینایی که پولی داشتن، زمینی داشتن، کشاورزی، بیزنس، اینا وقتی دولت شروع میکنه مالیات بستن، مالیات زیاد کردن، اینا بهشون زور میاد، خیلی شاکی میشن و اینا دست به دست هم میده، به اضافه حالا اون دیدی که درباره حقوق و آزادی و اینها پیدا کرده، که جفرسون کم کم انقلابی میشه. البته هنوز تا حالا قبل از انقلاب هستیم. ازدواج هم میکنه، با یه خانومی ازدواج میکنه که این خانم هم از خانواده ثروتمند و اینایی میاد و این خانم با خودش یه برده ای رو هم میاره تو زندگی جفرسون. جفرسون قبلا خودش برده هایی داشت، این خانم هم یه برده شخصی خودش رو میاره که این برده همچی بگینگی خواهر خود خانومه هم هست. این خانم برده اسمش هست سالی همینگز که حالا ازش بیشتر خواهیم شنید، بر همینم اسمشو میگم. مادر این خانم خودش برده بابای همسر جفرسون بوده. حالا با این خانم ازدواج که وقتی این خانم ازدواج کرد، اینم باش اومد خونه جفرسون. حالا اینو داشته باشیم هنوز قبل از انقلابیم. جفرسون وکیل، رفته درس خونده، وکیل شده. آدم کم و بیش خجالتیه، اهل سخنرانی و خطابه و اینا نیست، ولی پرونده‌های وکالت و اینا گرفته، یه شهرتی در شهر پیدا کرده برای خودش و اینا و شده نماینده پارلمان ویرجینیا، یکی از اولین نهادهای دموکراتیکی که توی مستعمرات درست میشه. هنوز تو حکومت بریتانیا هستیم. این یه نماینده، ایشون یه نماینده در مجلس قانونگذاری، مثلا پارلمان، و اونجا یه متنی مینویسه، یک چیزی مینویسه، نگاهی خلاصه به حقوق آمریکای بریتانیایی. جفرسون 26 سالشه، 27 سالشه، نماینده این مجلسیه توی حکومت بریتانیا. یه متن مینویسه که تو شاه بریتانیا رو، امپراتور رو به اسم خطاب میکنه، شاه بریتانیا رو، و بهش میگه که منصفانه رفتار کن، عادلانه رفتار کن، صادق باش، به فکر اسمی که ازت در تاریخ میمونه باش. متن شجاعانه، یه متن تندی هم هست از وکیل جوانی که اینجا دیگه اولین جرقه های جنگ های استقلال داره، یا صدای استقلال خواهی داره زده میشه. گفتم این مجلسی که توشه، پارلمانی که توشه، در واقع زیر نظر بریتانیا است از نظر قانونی و حقوقی، ولی توی همون یه بیانیه‌ای رو ایشون مینویسه علیه پادشاهی. بعد از اینکه بریتانیا اومده بندر بوستون رو بسته، جرقه انقلاب زده شده، این جزوه رو جفرسون میده به نماینده های ایالت ویرجینیا و استدلال میکنه براشون که اصلا بریتانیا برای چی داره برای ما قانون میذاره از اون ور دنیا؟ پارلمان بریتانیا چه حق حاکمیتی بر مستعمرات داره؟ مستعمرات اصلا از اولش مستقل بودن. میگه مستعمرات از زمان تأسیس مستقل بودن. این کاری که جورج سوم پادشاه بریتانیا به واسطه پارلمانش کرده اصلا غصب قدرت، این انحراف از قانونه. این پیشنویس رو میده به مجلس.
مجلس چیزی که تصویب میکنه خیلی معتدل تره، لحنش خیلی ملایم تره. ولی خلاصه این که جفرسون یک همچین متنی نوشته A Summary View of the Rights of British America، نگاه خلاصه‌ای به حقوق آمریکای بریتانیایی. این متن منتشر میشه، میره لندن و میره نیویورک و میره فیلادلفیا و دیگه جفرسون میشه یک نویسنده سیاسی رادیکال زبردست. توی انقلاب هم هرچی مبارزات و اعتراضات و اینا بالاتر رفت، جفرسون هم کم کم از اون وکیل خجالتی پولدار در اومد، شد نویسنده تند سیاسی، طغیانگر علیه پادشاه و شهرت قلمش هم دیگه فراگیر شد و دیگه 33 سالش بود. اعلامیه استقلال وقتی میخواستن بنویسن گفتن کی بهتر از جفرسون، ایشون بره بنویسه. تصمیم گرفتن که یه همچین اعلامیه‌ای رو بنویسن که باهاش بگن که ما 13 تا مستعمره نشین متحد هستیم و جامعه رو شروع کنن به توجیه و تشویق این که ما باید از بریتانیا جدا بشیم، یعنی بریم تو فاز این که دیگه ما دنبال امتیاز گرفتن و اینا نیستیم، ما میخوایم بریم، ما رفتیم دیگه. به کی میخوام بگن؟ به امپراتوری قدرتمند و بزرگ بریتانیا. و بیانیه رو میخوام بدن چون یه گوشه چشمی هم به کمک‌های خارجی دارن که بتونن یه حرکت انقلابی رو برای خارجی‌ها هم توضیح بدن و حامی پیدا کنن در مقابل امپراتوری بریتانیا. نوشتن این بیانیه مهم رو میدن به آقای جفرسون، از جمله به خاطر اینکه از ویرجینیا میاد، دل جنوبی‌ها اینطوری به دست میاد و اینا، و ایشون هم میره در 17 روز مینویسدش. بعدها جان آدامز حسودیش میشد به جفرسون، میگفت من اگه میدونستم همچین شهرتی میاره نوشتن این بیانیه خودم مینوشتمش. البته ما میدونیم این جفرسون بود که یک بخشی از اثر بخشی این بیانیه رو قلم جفرسون آورده بود. بیانیه‌ای بود که توش از حق آزادی، برابری و جستجوی خوشبختی صحبت میشد. بیانیه مهمیه نه به خاطر اینکه اولین باره که یک کشوری ملتی داره مستقل میشه از یک امپراتوری بزرگی، نه، قبلا اسکاتلند هم جدا شده بود، در هلند هم سابقه داشت این چیزی. منتها این فرق میکرد، اولا اینکه اونا مال قرنهای گذشته بودن، بعدش هم این که این بعد از عصر روشنگری و به وضوح تأثیر گرفته از ایده های متفکرین این دوره بسیار مهمتر بود. اینو تو خود بیانیه هم میشه دید وقتی که درباره این صحبت میکنه که جمع شدن قدرت دست شاه خطرناکه. صدای روح القوانین مونتسکیو میاد. وقتی از حق تعیین سرنوشت میگه صدای قرارداد اجتماعی روسو شنیده میشه. صدای جان لاک وقتی که داره میگه حق زندگی طبیعیه، آزادی طبیعی، اینا یادآوری میکنه این ایده ها. معلومه که این ایده ها از اونجاها آمده. صدای ولتر در ایده های جفرسون میاد که در جدایی کلیسا از دولت، که خیلی هم اینا میگم زمانی به هم نزدیکن. جفرسون وقتی میره فرانسه بعد از انقلاب، ولتر 6 ساله که مرده. الان برای ما ایده مثلا جدایی مذهب از دولت در غرب یه ایده پذیرفتنی میاد، ولی اون موقع اینطوری نبود. اصلا میگن آمریکا، بعضیا میگن فقط از امپراتوری بریتانیا نبود که مستقل شد، از امپراتوری بریتانیا و همزمان از کلیسا مستقل شد. این حرفها، این ایده ها جمع شدنش اینطوری نمونه مشابهی نداشت. جمهوری دموکراتیک سابقه ای نداشت چیزی که بعداً درست شد. جمهوری بود، جمهوری‌های مثل هلند بود، جمهوری ونیز بود، اینا جمهوری‌های آریستوکراتی بودن. چیزی که جفرسون و بعضی دیگه از بنیانگذاران دوست داشتن بسازن برای آمریکا، جمهوری دموکراتیک بود. برای اینکه الگویی پیدا کنن در تاریخ خیلی باید میرفتن عقب، رفتن عقب ببینن کجا میشه یه کسایی رو پیدا کرد که با این اصول یا شبیه اینا حکمرانی کردن و چجوری اینا دستگاه فرمانرواییشون رو ساخته بودن. رفتن عقب تا یونان و روم هم رفتن عقب. و اتفاقا یه چیزی که برای ما هم جالبش میکنه اسم جفرسون رو شاید اینه، همینجاست میگن که یکی از متونی که روی جفرسون اثر گذاشته بود کتاب کوروشنامه بود، کتاب کوروشنامه گزنوفون، کتابی درباره کوروش، شاهنشاه هخامنشی ایران، مال 400 سال قبل از میلاد، 370 سال قبل از میلاد، که یک یونانی نوشته. چرا نوشته؟ کیه گزنوفون؟ گزنوفون یک سرباز یونانی بود، میخواست یک کتاب بنویسه، میخواست توضیح بده که چی میشه که یک فرمان روایی محبوب میشه، فرمان روای محبوب چطور باید باشه، و جوابش اینه که مثل کوروش باید باشه. براش سواله که چرا بعضی از فرمان رواها یه جوری میشن که مردم ازشون اطاعت نمیکنن،
به میل و رغبت نمیکنن، باید تهدید کنن، سرکوب کنن، ضرب و زور و اینا باید تو کار بیارن. بعضی جای دیگه رو ولی نه، مردم با میل و رغبت ازشون اطاعت میکنن. در جستجوی این رفته که ببینه که کوروش چه کرده و چه میکرده و کی بوده که مثلا رابطهش خوب بوده، رابطه مردمش باهاش خوب بوده و اینها. حالا بحث هست سر این که تصویری که از کوروش میده اصلا چقدر منطبق بر واقعیت هست یا نیست. اصلا ما اینجا با اون کار نداریم. منتها تصویریه که میده، تصویریه که سرباز دشمن ازش ساخته. و این کتاب جزء آثار مهمیه، از بسیار آثار مهمیه که روی ایده های جفرسون اثر گذاشته، انقدری که تو نامه‌هاش هم تشویق میکرده بقیه رو به اینکه برن این کتاب رو بخونن. اینها تغذیه میکردن، فکر جفرسون رو تغذیه میکردن، کمکش میکردن که بتونین اعلامیه‌ها و بیانیه‌های تاریخی رو بنویسه. بقیه دنیا چه خبر بود؟ حالا که اینا رو گفتیم، مثلا اون موقعی که داشت با الهام از تجربه قرن‌های گذشته بشر از عصر خرد اروپا تا جمهوری روم و یونان و ایران باستان و اینا میرفت شکل جدیدی از دولت رو مفهومش رو میساخت، بقیه دنیا چه خبر بود؟ همون ایران و یونان و روم و اروپا چه خبر بود؟ در ایران انقلاب آمریکا همزمان با دوره کریم خان زند، شاه خوشنامی که به عدالت و رعایت حال ملت و اینها شناخته میشه عموماً و از معدود پادشاه‌های قدیم ایرانی که اسمش تا همین امروز هم روی یک خیابونی در تهران هست. منتها بیشتر کد خدای فارس به قول آقای طباطبایی تا شاه ایران. وضعیت ایران اینه. وضعیت یونان چیه؟ یونانی که یک سری از این متفکرین و بنیانگذاران و اینا میرن ایده ها رو از یونان باستان میارن. یونان در چه حالیه؟ یونان اون موقع اصلا نیست، یعنی هست، جغرافیایی که هست، ولی در حکومت عثمانی فرهنگ یونانی خیلی جایی برای بروز نداره. کما اینکه روم هم که منبع الهام اینها بود در دوره باستان، اونم در ایتالیایی که هنوز یه قرنی مونده، که بیش از یک قرن مونده که بخواد یک پارچه بشه. ایده های روشنگری رسیده اونجا، گفتگوهایی شروع شده، ولی همچنان در سرزمین ایتالیا تو دوره پادشاهی پاپا هستیم و پادشاهی ناپل و جمهوریای ونیزی و اینجور چیزها. کلن اروپا همچنان عموما سلطنتیه. حتی فرانسه هم در دوران پیش از انقلابشه. شرق اروپا هم که دیگه حالا پروس و اتریش و روسیه و اینا دوره‌هایی دارن که پادشاهاشون مثلا یه خورده فاز روشنگری میگیرتشون. قصه هاشون رو قبلا گفتیم، enlightened monarch دارن. منتها فضای حقوق مردم و اینا خیلی نیست واقعا. یک جمهوری اینطوری یعنی چیزی نیست که تجربه شده باشه و اینا خودشون هم میدونن، بنیانگذاران آمریکا میدونن، دارن تجربه مهم و تاریخی میکنن. جفرسون از اونایی که از همون اول میدونه که این داستان میگیره، اینا دارن یه چیز خیلی بزرگی رو شروع میکنن و اینا میدونه که ما یارو خواهیم شد. قشنگ حواسش هست. این میز تحریری که پشتش نشسته بیانیه استقلال رو نوشته، میده به وراسش، میگه این ارزشمند میشه، اینو بعداً میتونید بفروشینش. از آدمای مهمی هم هست جفرسون که داره ایده میده برای این کاری که دارن میکنن، کاری که ما میخوایم تلاش کنیم بفهمیم چیه دیگه. چون ما آمریکای ابرقدرت امروز رو میبینیم، ممکنه فکر کنیم که اینا داشتن یه ابرقدرت درست میکردن اونور دنیا، در حالی که اینطوری که نیست که. اینا دارن یه قاره درست نمیکنن که، یه کشور بزرگ از این ساحل تا اون ساحل دارن درست نمیکنن. همه یه چیزی که اصلا دست انگلیسه انقدره، همین ساحل شرقیه که تازه اونم معلوم نیست همش بره زیر حکومت یه دولت مرکزی مقتدر، حتی پولش یکی باشه، ارتش واحد داشته باشه. قبل انقلاب هیچ کدوم اینا معلوم نیست که یه نفر قراره بشینه بالای همه اینا. نه تنها معلوم نیست، بلکه اصلا یکی مثل جفرسون با خیلی از اینا مخالفه، ولی همچنان یکی از مهمترین آدم هاست در این که اون چیزی رو که تو سرشه بیاره روی کاغذ و توضیح بده و منتقل کنه به بقیه تصمیم گیرها که این چیزی که ما میخوایم بسازیم، این کاری که میخوایم بکنیم، از جمله با بیانیه ها و اعلامیه هایی که مینویسه. و این بیانیه ها اینقدر مهمه که از تاریخ آمریکا بیای بیرون، همینطوری میای جلوی کشورهای دیگه هم بارها به این بیانیه برگشتن برای اینکه حق حاکمیت بگیرن، برای اینکه استقلال بگیرن. چون موردش پیش می اومد، قبلا پیش نمی اومد ولی الان دیگه داشت پیش می اومد. شرایط تغییر کرده بود، شرایط بعضی از جاهای دنیا حداقل تغییر کرده بود. دموکراسی دیگه غیر ممکن نبود، به یک امکان تبدیل شد و قبلش امکانش وجود نداشت. سواد مثلا انقدر چیز عمومی نبود. اواخر قرن 18
سواد امکانی بود که برای خیلی‌ها فراهم شده بود. آدم‌های بیشتری در کشورها حالا میتونستن با حقوقشون آشنا بشن. درباره رساله کامن سنس صحبت کردیم یه بار، معروف به عقل سلیم تاماس پین. گفتیم چند نفر خوندن اون رو. فکر کن اونو چند نفر خوندن، قانون انحلال هلند و چند نفر اصلا میتونستن بخونن. دنیا عوض شده بود. ارجاع به این اعلامیه استقلال بسیار بسیار زیاد بود. نفوذ و اثرگذاریش در طول تاریخ هم خیلی زیاد شد. جفرسون میگفت ما امپراتوری آزادی درست میکنیم، Empire of Liberty درست میکنیم که بقیه بیان از آمریکا الگو برداری کنن. رو همین حرفا و ایده ها هم بعداً مفهوم استثنایی بودن آمریکا، امریکن اکسپشنالیزم، سوار شد. و البته این بیانیه سندی شد، سند زنده الهام بخشی شد، مستقل از نویسندش زندگی کرد و نه تنها ملت‌های دیگه، خود آمریکایی‌ها هم سر بزنگاه‌های تاریخی بهش برگشتن. مثلا 85 سال بعد از استقلال، لینکلن در زمان جنگ داخلی رفت سراغ همین بیانیه. اصلا لینکلن بود که جفرسون رو جا انداخت به عنوان پدر بنیانگذار. وقتی که آمریکا نیاز داشت به اتحاد شمال و جنوب، از جمله با همین ایده های جفرسون تونست آمریکا رو از بحران جنگ داخلی بگذرونه. اینکه انسان‌ها برابر آفریده شدن، اینکه آمریکا اصلا باید از اقوام مختلف درست بشه. 85 سال از اعلامیه استقلال میگذشت، مسئله بردهداری هنوز حل نشده بود، رسیده بود به جنگ داخلی و لینکلن برای اینکه بتونه آمریکا رو از جنگ داخلی بگذرونه به حرفای جفرسون برمیگشت. میگن لینکلن با این ایده های جفرسون ملتی درست کرد از آدمایی که پیشینه نژادی مشترکی با هم دیگه نداشتن، پیشینه فرهنگی مشترکی هم با هم نداشتن. تصویری درست کرد که آمریکایی بودن به معنی کسی بودن نیست. اینطوری نیست که بگیم که این آدما آمریکایی‌ان، اون آدما آمریکایی نیستن، بلکه به معنی باور داشتن، اعتقاد داشتن به یه چیزیه و اون چیز چیه؟ همون اعلامیه استقلالیه که جفرسون نوشت. اینکه همه انسان‌ها برابرن. این یه نمونه است از این که میگم بیانیه مدت‌ها بعد از مرگ نویسندش کار میکنه. یه قرن بیایم جلوتر، مارتین لوتر کینگ وقتی که میخواست جنبش مدنی آمریکا رو رهبری کنه، اونم باز برگشت به جفرسون. جنبش رو روی ایده همه ما برابریم سوار کرد. توی سخنرانی تاریخی I have a dream برگشت گفت من رؤیایی دارم، رؤیای من اینه که یه روزی برسه این ملت به اون حرفی که تو بیانیه استقلال زد که گفت ما این حق رو بدیهی میدونیم که همه انسان برابر هستن. آرزوی من، رویای من اینه که ما به اونجا برسیم. جالبه دیگه، برای مبارزه با تبعیض علیه سیاهان داره ارجاع میده به متن جفرسون. لینکلن داره ارجاع میده به جفرسون، در حالی که میخواد بردهداری رو لغو کنه ارجاع میده به جفرسون. طرف مقابلش هم ارجاع میده به جفرسون، طرف مقابلش هم میگه بله برگردیم به جفرسون، همون طوری که جفرسون گفت این چیزها رو هر ایالتی باید خودش تصمیم بگیره. جفرسون از پاپولار ساورنتی، از حق حاکمیت مردمی صحبت میکرد، حامی این بود که تمرکز زدایی بشه، برگردیم به همون ایده ها. دولت مرکزی نمیتونه درباره یه چیزی مثل بردهداری قانون گذاری بکنه. یعنی وقتی جدا میشن، جنوب آمریکا و شمال آمریکا جدا میشن، وارد جنگ میشن، جفتشون معتقدن که جفرسون کنار اونهاست، همراه اونهاست. قرن 20 وقتی هوور و روزولت دارن رقابت میکنن سر انتخابات ریاست جمهوری وسط رکود بزرگ، هر دو به جفرسون ارجاع میدن. هوور میگه دولت در اقتصاد نباید دخالت کنه، این خلاف اصول جفرسونیه. روزولت میگه میخوایم نیودیل بیاریم چون که روی اصول جفرسونیه. نیودیل دنباله همون اصول جفرسونی، بر اساس اصول جفرسون نوشتیمش، دنبال فرصت‌های برابر برای همه هستیم، دنبال دسترسی همه آمریکایی‌ها به حقوق برابر هستیم. بعد میگه درسته که زمان جفرسون معنیش این بود که دولت دخالت نکنه، الان شرایط تغییر کرده، برای اینکه به اون هدف برسیم باید دولت دخالت بکنه. و میگه اینو سنت جفرسون هم هست، اونم فهمیده بود که دولت یه جاهای خوبه که دخالت کنه برای محافظت از فردگرایی، نه برای اینکه تهدیدش کنه و تخریبش کنه، برای محافظت ازش. یعنی چی اینا؟ اینکه دو طرف یک دعوا، دو طرف یک جنگ پشت خودشون رو تکیه میدن به جفرسون و ایده های جفرسون، یعنی اعتبار میاره. یعنی این آدم نه فقط به خاطر اعلامیه استقلال، ولی بیش از همه به خاطر اون بیانیه اعلامیه اعتبار میتونن ازش بگیرن.
مهم حرفایی که اونجا میزنه مهمه. همین جمله all men are created equal، همه انسان ها برابر آفریده شدن، جمله مهمیه. جمله بکر و تازه‌ای هم نبوده البته ها، ولی واقعا اونجا اومده مهمه و بعداً هی بهش ارجاع داده شده، هی بهش برگشتن. شبیه این جمله رو یک دوست ایتالیایی جفرسون داشت، توی نامه اون براش نوشته بود. این با این دوستش نامه‌نگاریایی داشت، همین نامه‌نگاری هم براش دردسر شد، حالا به اونم بعداً برمیگردیم. جمله خلاصه این که اینطوری نیست که بگم از هیچ جا اومده بود، جاهای دیگه هم رد و نشانش هست، ولی خلاصه اینجا بود که خیلی معروف شد و خب خیلی هم تاریخی شد. بگذریم. در جریان انقلاب دوبارم فرماندار ویرجینیا میشه، کلی کار مهم میکنه، یعنی تا وقتی که آمریکا مستقل بشه، از جمله اینکه بیانیه استقلال مینویسه، قانون آزادی مذهبی رو در ویرجینیا مینویسه که بعداً میشه یک پایه‌ای برای اصل جدایی کلیسا از دولت از کلیسا. و بعد انقلاب میشه. انقلاب آمریکا که پیروز میشه، جفرسون میره فرانسه، کشور جدید درست شده، حالا باید رابطهش رو با اروپا تنظیم بکنه. دو تا از مهمترین چهره‌های استقلال آمریکا میشن دو سفیر آمریکا در اروپا. جان آدامز سفیر میشه در بریتانیا، جفرسون میره فرانسه. همه این مدتی که تو آمریکا بحث کنگره و قانون اساسی بنویسن و اینا، جفرسون نیست. پاریس از دور یه کامنتایی روی پیشنویسش میده که مثلا دوره‌های ریاست جمهوری رو محدود کنین و اینا، که اینا هم نمیکنن و کلا واقعا نیست توی مذاکرات نیست. نه تو مذاکرات هست، نه موقع تصویب متن هست. اصلا اون طرف اقیانوس در پاریس در تب و تاب انقلاب فرانسه، و چون با نوشتن بیانیه استقلال آمریکا اسمی هم در کرده، یک گروهی از انقلابیون فرانسه هم اونجا دورش جمع میشن که بیا برای ما هم همچین چیزی بنویس، که مینویسه و این میشه دومین متن بسیار مهم و ماندگاری که نوشته، منشور حقوق شهروندی. منشور حقوق شهروندی رو در نوشتنش همکاری میکنه. اعلامیه حقوق بشر و شهروندی بعداً مبنایی میشه برای اعلامیه حقوق فرانسه و اینم ارائه میشه به مجلس فرانسه. بعد فرانسه انقلاب میشه و شورش میشه و خونه جفرسون میشه پناهگاه یه سری از انقلابی‌های لیبرال و بحث‌های داغ درباره قانون اساسی و اینا. در حالی که اون طرف تو آمریکا چه خبره؟ تو آمریکا اون جورج واشنگتنی رو که فرمانده جنگ‌های استقلال علیه بریتانیا بود، اینو کردنش رئیس جمهور و ایشون هم پیغام میده به جفرسون که شما دیگه بیا آمریکا، بشو وزیر امور خارجه، Secretary of State بشو. جفرسون هم امیدوار و خوشحال پا میشه، از پاریس برمیگرده به آمریکا. البته انقلاب فرانسه باهاش میمونه، طرفدارش هم میمونه جفرسون، حتی بعدن که انقلاب میفته تو چرخه خشونت و عصر وحشت و اعدام و گیوتین و اینا، جفرسون میگه این انقلاب ارزش همه این خونهایی رو که ریخته شده داره. خیلی نگاه ستایشگر رادیکالی داره به انقلاب فرانسه، کلا خیلی نگاه مثبتی به انسان داره، به انسان آمریکایی مخصوصا داره و به این سیستمی که دارن میسازن. توی فرانسه هم یه مشابهتایی میبینه، پشت اونم خیلی اینطوری هست. ولی در مورد آمریکا واقعا فکر میکنه آمریکا استثناست. یه اصطلاح جا افتاده ای شد، امریکن اکسپشنالیسم، که روی ایده های جفرسون هم سواره و از یه خوشبینی میاد. تصورش اینه که ما اینجا یک کشور آزادی درست میکنیم، الهام بخش بقیه میشه. این از اون جاهایی که نگاهش کاملا در مقابل یک کسی مثل جان آدامز میگفتش که دوست نزدیک جفرسون بود، خیلی با هم همکار بودن و بعدا میگم رئیس جمهور دوم آمریکا هم شد. آدامز میگفت دموکراسی دوامی نداره، بعدش هم مثل همون قدری که سلطنت ازش شر و فساد و گناه و اینا در میاد، از دموکراسی هم همون قدر میتونه در بیاد. نامه‌نگاری های جالبی میکردن بین پاریس و لندن، جفرسون و آدامز درباره پیشرفت پروژه های خودشون در این دوتا پایتخت صحبت میکردن، درباره احوالات و شرایط آمریکا صحبت میکردن. در آمریکا شورشی شده بود، آدامز خیلی نگران بود، جفرسون میگفت نه شورش نگرانی نداره، ما اصلا همچین جامعه‌ای میخوایم. این اعتراضا یعنی اینکه جامعه زنده است، جامعه بیدار، اینطوریه که استبدال شکل نمیگیره، چون مردم خودشونو داخل کار میدارن، میبینن، نمیذارن قدرت هر تصمیمی که میخواد بگیره، هر سمتی که میخواد کشور رو ببره. خیلی مقایسه جالبی آدامز رو در لندن و جفرسون رو در پاریس دیدن و جالبه که واقعا هر دو هم انگار جای درستی بودن، تأثیرم گذاشته روی دیدشون و روی ایده هاشون. حتی حالا ذوق معماری جفرسون هم در پاریس پرورده شد،
جفرسون تا همین دوره‌ای که پاریس بود، فرانسه بود، سفر کرد به ایتالیا، رفت جنوا و تورین و میلان و دید خوبی پیدا کرد به معماری کلاسیک و میگن اولین معمار آمریکایی که در آمریکا متولد شده، بدون که حالا مدرسه معماری بره یا درس معماری بره آکادمیک بخونه. همین چیزایی رو که رفتید نزدیک شد به این که این ساختمان‌های دولتی رو وقتی می‌خوایم درست بکنیم توی آمریکا، سبکش همین کلاسیک باشه، نئو کلاسیک باشه. ساختمان کنگره ویرجینیا رو با همین ایده طراحی کرد. بازگشت به معماری روم و یونان، همونطوری که در ایده ها هم داریم برمیگردیم به ارزش‌های اون موقع، مثلا یه سری از ارزش‌ها و سیستم‌های اون موقع. رد پای این فکر رو بعداً توی ساختمان‌هایی که توی واشنگتن هم ساختن میشه دید. همین ذوق معماری رو بعداً تو طراحی ویلا و خونه و عمارت خودش هم در واقع آورد که اونم یه جایی که الان میرن مثل که موزه است و میرن میبینن و اونجا هم خیلی الهامایی که گرفته بود در فرانسه رو چقدر پیاده کرد و پنجره‌های کف تا سقف و نورگیر و نشیمن تو تاقچه و جزئیاتی که فضا رو دلنشین میکنه. خودش میگفت این ساختمون ساخته که بشه بهترین خونه ایالت ویرجینیا میشه. خیلی هم طول کشید ساختش، واقعا از اون جاهایی که ولی خب خیلی ها میرن میبینن، من تو یوتیوب فیلماشو دیدم، میرن میبینن مثلا اون اختراعاتی که کرده، یه در خودکار اونجا درست کرده گذاشته، این اونجا هست که یه مکانیزمی داره در رو وا میکنه، یا طراحیاش، پنجرهش، خود باغش چیزای جذابیه. حالا وارد ایناش نمیخواستیم بشیم، اینکه از اروپا با خودش این ایده ها رو هم آورد، این تأثیر رو هم روی سلیقش گذاشت و برگشت آمد آمریکا، شد وزیر خارجه. توی کابینه اولش همه چی خیلی خوب پیش رفت، منتها کم کم معلوم شد که اختلاف هست، مخصوصا بین جفرسون و یه نفر دیگه از اعضای کابینه که خیلی هم به واشنگتن نزدیک بود. اختلافات زیاد بود. اصلا اون آمریکایی که این دو نفر تصور میکردن و میخواستن بسازن، زمین تا آسمون با هم فرق داشت. آمریکای جفرسون و آمریکای همیلتون. از همون موقع اصطلاح‌های آمریکای جفرسونی و آمریکای همیلتونی ترم‌هایی شد که در سیاست آمریکا شنیده میشد و امروز هم بعد 250 سال وقتی میخوان تحلیل کنم بگن مثلا سیاست ترامپ چی میشه، من این ویدیو رو دارم وقتی ضبط میکنم که ترامپ انتخاب شده، هنوز نیامده به کاخ سفید، وقتی که دارن تحلیل میکنن این اصطلاحات جفرسونی و همیلتونی رو هم لای حرفا میشنوی. چیه ولی اختلاف اینا اون موقع چیه؟ همه چی. یکی از اینها آمریکا رو نزدیک به انگلیس میخواد، یکی نزدیک به فرانسه میخواد. یکی از اینا ادامه ایده‌هاش میشه حزب فدرالیست، یکی ادامه ایده‌هاش میشه حزب ریپابلیکن یا دموکرات ریپابلیکن. فدرالیست ها در رأسشون همیلتون، اینا دولت رو بزرگ میخوان، قوی میخوان، دولت مرکزی قوی میخوان، یه ارتش، یه بانک بزرگ حکومت کنه، اداره کنه همه آمریکا رو، همه این ایالت‌های مستقل شده رو. آمریکا رو صنعتی میخوان، نه کشاورزی. جفرسون نه، جفرسون دولت مرکزی رو کوچیک میخواد، دنبال اینه که قدرت ایالت‌ها بیش از دولت مرکزی باشه، هر ایالتی بتونه برای خودش تصمیم بگیره. در مقابل همیلتونی که از شمال آمده و میگه که آمریکا باید آمریکا آینده صنعتی باشه، جفرسون میگه نه، آمریکا آینده کشاورزی باشه. از ویرجینیا میاد، خودش از جنوب کشاورزی میاد، میگه آمریکا باید کشاورزی ادامه پیدا کنه. و این دوتا فرق خیلی زیادی با هم دیگه دارن. وقتی تصویر از آینده اینقدر متفاوته، سیاست‌ها و تصمیم‌های بزرگ هم متفاوت میشه. همیلتونی که میگفت یک بانک مرکزی، یک پول واحد، یک ارتش، در واقع داشت میگفت همش بره زیر نظر یک نفر. جفرسون میگفت زیر نظر یک نفر با یه ارتش، با یه پول، اینا که میشه همون پادشاهی دیگه، حالا همون قدرت زیاد دست یه نفر بجن که اونور باشه، یه نفر میذاری این طرف، قدرت زیاد و فساد و اینا. ولی خب با واشنگتن چون نمیشد، اینا حرفای واشنگتن هم بود خیلیاش، با واشنگتن نمیشد مخالفت کرد، یه خورده جایگاهش فرق میکرد، اختلاف میشد با همیلتون. یه اختلاف دیگه بین بریتانیا و فرانسه بود، این بود که در جنگی که بریتانیا و فرانسه وارد جنگ شده بودن، اختلاف این بود که حالا آمریکا تو این جنگ بین اینا چه کنه. دو تا قدرت بزرگ دنیا با هم درگیر شدن. آمریکا با هر دو اینا سابقه تاریخی مهم داره. با بریتانیا که خب بیف سنگین داره، مستعمره بریتانیا بوده، با جنگ ازش جدا شده. و فرانسه تو اون جنگ کمکش کرده، کمک مالی کرده، کمک نظامی هم کرده. منتها
خب یه نگاه اینا به گذشته هست که کی کمک کرد و با کی جنگیدیم اینا، ولی یه نگاه دیگه هم به آینده است. بعد از استقلال که قرار نیست جنگ و اینا ادامه پیدا کنه که. بعدم این فرانسه اصلا اون فرانسه هست نیست، انقلابی اومدن پادشاه رو گردن زدن. پادشاهی بریتانیا که خودش همش با فرانسه در جنگ بود الان شده مدافع اون پادشاهی فرانسه در مقابل فرانسه انقلابی. یه خورده پیچیده به هم. تو آمریکا هم بحث اینه که ما چه کنیم. وسط این مثلث دوستان و دشمنان قدیم و جدید گیر افتادیم، چه موضعی بگیریم؟ نگاه کنیم به گذشته و کی باهامون خوب بوده، بر اساس اون موضع بگیریم، یا به آینده نگاه کنیم و با کی میخوایم کار کنیم. و میشه حد زد با چیزایی که تا حالا گفتیم که جفرسون از اونایی بود که ما باید از انقلاب فرانسه حمایت کنیم، ما باید پشت فرانسوی‌ها باشیم، اینا در جنگ‌های استقلال از ما حمایت کردن، اگه نبودن ما نمیتونستیم همین بریتانیا رو شکست بدیم. الان هم اینا انقلاب کردن با اصول و طرز فکری خیلی نزدیک به اصول و طرز فکر انقلابی ما. البته که ما با ایناییم. من خودم بیانیه‌شون رو نوشتم. اما اون طرف همیلتون و واشنگتن میگفتن نه، گذشته ها گذشته، قبلا کی به ما کمک کرده و اینا رو بذار کنار، نگاه به فردا باشه، ما میخوایم با کی کار کنیم فردا. اگر سیستم ما تجارته پس باید حواسمون باشه بریتانیا با ما بد نشه. درست ازش جدا شدیم ولی لازم نیست دشمن باشیم، قرار نیست دشمن باشیم. چون اهمیت تجارت با بریتانیا برامون بالاست، پس حفظ رابطه با بریتانیا مهمتر از فرانسه است. پس آمریکا باید موضع بیطرف بگیره در جنگ. آخرش چی میشه؟ آخرش خیلی ساده بگم جفرسون این مناظره ها رو میبازه. آمریکا میره سمت بریتانیا، واشنگتن هم میبینه که نمیتونه آشتی برقرار کنه توی کابینه، اختلاف رو هم بیشتر نمیتونه تحمل کنه، جفرسون استعفا میده، برمیگرده ویرجینیا مشغول اختراعات و زندگی و شخصی و بردهداری، و واشنگتن میمونه رئیس جمهور. واشنگتن رئیس جمهور میمونه، دو دوره رو تموم میکنه، آخرش تصمیم میگیره بکشه کنار، راه رو باز کنه که یکی دیگه بیاد. قبلا هم گفتم خیلی حرکت عجیبیه، چون واقعا بقیه دنیا اصلا همچی سیستمی نیست. یکی میره اون بالا انقدری هست که یا بمیره یا ورش دارن. یعنی چی خودش میره کنار؟ واشنگتن میگه نه، این همه قدرت رو جمع میکنه اونجا، ولی بعد از 8 سال میگه نه، من برم کنار. در زمان کی؟ در زمان این ور دنیا آقا محمد شاه قاجار، واشنگتن از قدرت میره کنار. این میشه که بعد از واشنگتن آدامز و جفرسون رقابت میکنن با هم برای اینکه ببینن که کی میتونه بشه دومین رئیس جمهور آمریکا. اولین انتخابات رقابتی آمریکا هم هست. دو دوره قبلی رو واشنگتن بی‌رقیب بود، حالا ولی دو تا از چهره‌های بنیانگذار دارن با هم رقابت میکنن. اولین باریه که بیش از یه نامزد کاندید شدن و هر دوتا هم شانس دارن. ممکنه هر کدومشون پیروز بشن و سیاست‌های متفاوتی هم دارن. برای همینه که میگن اینجا شروع تشکیل احزاب سیاسی و توسعه سیاسی در آمریکا. آمریکای دو حزبی امروز به یه معنی ادامه همون چیزی که از دور دوم ریاست جمهوری آمریکا بود. یه طرف اون موقع آدامز بود، یه طرف جفرسون بود. مدل انتخاباتشون هم اینطوریه که یه سری الکتور هستن طبق قانون اساسی از نخبگان سیاسی و زمیندارا و اینا قرار منافع ایالت‌های مختلف رو نمایندگی کنن. همه مردم نمیرن رأی بدن. اونایی که رأی میدن مردای سفیدن و عموما مردای سفید زمیندارن. حالا یه جایی انگار بدون زمین ها میتونستن، ولی دیگه مرد سفید و حتما باید میبودی که بتونی بری رأی بدی. اینا میرن رأی میدن، الکترال ها رو انتخاب میکنن، الکترال ها رئیس جمهور رو انتخاب میکنن. سیستم انتخابات امروز آمریکا رو اگه بدونید میبینید یه چیزایش همچنان شبیه اینه. از همینجا میاد. اون موقع منتها اینطوریه که این الکتورها هر کدوم میرن به 2 نفر رأی میدن، اونی که رأی از همه بیشتر بیاره میشه رئیس جمهور، اونی که دوم بشه میشه معاون رئیس جمهور. جزئیاتشو واقعا کار نداریم. در حد یه سیستمی برای زمان آقا محمد شاه قاجار به هر حال سیستم توسعه یافته و خوبیه. اینطوری قرار رئیس جمهور انتخاب بشه. 2 تا مسئله مهمم جلوی رئیس جمهور آینده است و این 2 نفر راه حل‌های کاملا متفاوتی براش دارن. یکی سیاست خارجی بین بریتانیا و فرانسه موضع ما چی باشه، و یکی هم سیاست داخلی دولت فدرال چقدر باید باشه. آدامز در اردوی فدرالیست هاست، نماینده فدرالیست هاست، دولت مرکزی بزرگ مقتدر، رابطه با انگلیس. جفرسون دولت مرکزی کوچیک، رابطه با فرانسه. تو این انتخابات آدامز برنده میشه.
آدامز برنده میشه، جفرسون رای دوم میاره میذارنش معاون اول که دیگه نقش خاصی نیست. الانش هم نقش خاصی خیلی نیست، اون موقع که دیگه هیچی کاری هم بر عهده‌اش نیست. بر همین شروع میکنه به نوشتن کتاب. یه کتابی مینویسه، کتابچه راهنمایی برای عملکرد پارلمانی، رویه قانونگذاری توی پارلمان چطوری باید باشه. هنوزم میگن سنای آمریکا از این کتابچه استفاده میکنه، یکی از مهمترین راهنماهای رویه‌های قانونگذاری که تا حالا نوشته شده. کنار این البته جفرسون رئیس انجمن فلسفی آمریکا هم هست. باز یه چیز دیگه بگم، به این انتخابات 2024 آمریکا مربوطه. تو این انتخابات که ترامپ و هریس رقابت میکردن، چند بار من شنیدم که یه آدمایی گفتن که این انتخابات رو ببین، انتخابات دور دوم آمریکا رو نگاه کن، نامزدای اینجا رو مقایسه کن با نامزدای دومین انتخابات ریاست جمهوری آمریکا. 250 سال پیش ما انتخاباتی داشتیم در آمریکا بین دو سیاستمدار با تجربه که یکیشون رئیس انجمن فلسفه بود، یکی دیگه رئیس آکادمی هنر و علوم آمریکا. و حالا الان اینجور رو چی بودیم و چی شدیم و خلاصه از این داستان. جفرسون اون انتخابات رو باخت. آدامز 4 سال رئیس جمهور بود. آدامز رو مطمئن نیستم راستش براش ویدیو بسازیم یا نه. یه سریال خیلی جالبی HBO دربارش داره، اونو به نظرم ببینید. حالا تو اون سریال بقیه شخصیت‌ها هم هستن و میشه دید و سریال خیلی خوبی بود. من هنوز کامل ندیدمش ولی تا جایی که دیدمش خیلی دوست داشتم. آدامز رئیس جمهور میشه، سیستم سیاسی رو میگن خیلی میبنده، آزادی‌های شهروندی رو یه خورده کم میکنه. همینطوری نیست که آزادی و حقوق میگن برای همه باشه. حقوق فقط برای مردهای سفیده، اونم اونایشون که زمینی دارن یا درسی خوندن، ولی همون رو هم انگار آدامز خورده محدود میکنه. دور بعد که میخواد دوباره رئیس جمهور بشه، جفرسون با شعار آزادی میاد جلو. چند سالم هست الان دارن اینا دیگه علیه هم هی مطلب منتشر میکنن، کاریکاتور میکشن. یه مثلا یه نمونهشو ببینیم بد نیست. جفرسون رو نشون میده زانو زده جلوی یک نیمچه ستون و قربانگاهی، نوشته قربانگاه استبداد گالی، استبداد گال ها، یعنی همون فرانسوی ها. بعد جفرسون انگار میخواد قانون اساسی آمریکا رو بندازه تو آتیش، آرمان های آمریکا رو میخواد فدای انقلاب فرانسه کنه. وسط کار عقاب آمریکا میرسه، قانون اساسی رو از چنگ جفرسون در میاره. بعد یه چشم آسمانی از اون پشت ابرا تو آسمون اومده داره به این نگاه میکنه، مثل هواشو داره. اون پایین یه شمایلی از شیطان خوشحال و راضی مثلا از این حرکات جفرسون میاد میره. دست جفرسون هم یه نامه‌ایه که اون موقع خیلی سر صدا کرده بود. جفرسون به همون دوست ایتالیاییش نوشته بود، همون که گفتم به ایتالیایی بهش گفته بود همه آدما برابر خلق شدن. یه نامه نوشته بود به اون آدم نامه رو داده بود به روزنامه‌ها. تو اون نامه نوشته بود که آره انقلاب ما رو این انگلوفیل‌های سلطنت طلب دارن مصادره میکنن و اون عشق پاک به آزادی و اینا از بین رفته و اینا. و بعد اسم نمیبره از کسی، اما میگه به این ایتالیایی میگه اگه بهت بگم کیا دارن این کارو میکنن مخت سوت میکشه. میگه Samson's in the field and Solomon's in the council. سامسون صحرا و سلیمان شورا، که دیگه یعنی رهبر همه چی تمام، دلیر میدان و مدبر دیپلماسی، یعنی جورج واشنگتن. همه اینا رو میگه که اسم اونو نگه. میگه بریتانیا سرشو بریده، مرعوب خودش کرده اینو و این انقلاب از مسیر خودش منحرف کرده. نامه که منتشر شد یه بخش بزرگی از جامعه واکنش شدیدی نشون داد، به خاطر اینکه واشنگتن خیلی محبوب بود، بر نمیتابیدن که کسی اینطوری بخواد دربارش صحبت بکنه. تو این کاریکاتورم نامه همین آدم دست جفرسون به عنوان سند خیانتش به آمریکا. خلاصه فقط یه نمونه نشون داریم که مثلا به سطح حمله هاشون به همدیگر رو موقع ببینید. فدرالیست ها علیه جفرسون و از این طرف هم جفرسون میرفت از یه آدمایی حمایت میکرد که پول میداد اینا سرمقاله های تند و تیز بنویسن علیه آدامزی که موقع رئیس جمهور بود، بگن که این میگفتن این شخصیت هرمافرودیتیکه، دنبال سلطنت، ثبات روانی نداره. خیلی تبلیغات منفی علیه هم میکنن نامزدها. الان میگن این از همون اولین انتخابات رقابتی آمریکا جفرسون میشه اولین کسی که شروع میکنه برای اینکه ببره انتخابات رو حاضر میشه یک چیزایی بگه و یک کارایی بکنه که رقیبش انگار براش آماده نیست. آدامز حاضر نیست اونجاها بره توی رقابت و انتخابات مهمی هم میشه. چند تا اتفاق مهم میفته توش.
رقابت‌ها داغ میشه، حمله‌ها شدید میشه و اینا. رابطه دوستی آدامز و جفرسون به هم میخوره. دو تا از مهمترین بنیانگذاران آمریکا خیلی اینجا شکراب میشه رابطهشون با هم دیگه، از جمله سر مذهب. اینا کلا این پدران بنیانگذار از نظر اعتقادات مذهبی آدمای متفاوتی بودن. بعضیا مذهبی تر بودن، بعضیا خدا ناباور بودن، بعضیا هم دقیقاً نمیدونیم. همین جفرسون هم یه خورده بحث دربارش توی نوشته‌هاش از مثلا آزادی مذهبی و اینا صحبت کرده بود. توی اون انتخابات هم تصویری که ازش ساختن بر اساس همین ایده های آزادی مذهبی و اینا بود. یه نسخه ای از انجیل خودش داد بیرون. میگن آمده بود چیزایی رو که میگفت اینا خرافاته، اینا رو ازش حذف کرده بود. همینو مخالفینش میگفتن این توهین کرده به مقدسات، توهین کرده، عکس خدا رو پاره کرده. اینا این بیاد میخواد انجیل رو آتیش بزنه، نمیذارن بچهای ما کارهای دینی و اینا بکنن. اینا این خیلی موضوع داغی بود توی انتخابات. موضوع داغ دیگه هم همچنان رابطه با فرانسه و بریتانیا بود. فرانسه در جنگ‌های بعد از انقلاب همچنان ناپلئون داره توش چهره میشه. مخالفین جفرسون میگن این چون خیلی با این انقلابیون فرانسه داداشیه، این میاد ما رو با بریتانیا درگیر میکنه. یعنی جو انتخابات خلاصه یه همچین جوی. بعد هر حزبی میاد یه نفر نامزد ریاست جمهوری میکنه. حالا یه نفر نامزد معاونت ریاست جمهوری میکنه. جفرسون نامزد حزب دموکرات جمهوری خواهه، یه نفر به نام آرون بر هم نامزد معاون اولیش. اون طرف هم آدامز از فدرالیست ها با یه آدم دیگری. رأیگیری که میکنن میبینن جفرسون رأیش از آدامز بیشتره. بر همین معلومه که دیگه حزب ریپابلیکن، دموکرات ریپابلیکن ها رئیس جمهور میشن. اما جفرسون و اونی که قرار معاونش بشه رأیشون با هم برابره. یعنی معلوم نیست کی باید بشه رئیس جمهور. میگن حالا کنگره باید تصمیم بگیره، مجلس نمایندگان، که اونم دست فدرالیست هاست، طرفدار آدامزه، اصلا از طرفدار این حزب نیستن. انتظار عمومی این بود که اون آلنبر خودشو بکشه کنار، چون اصلا قرار نبود رئیس جمهور بشه، که اینا قرار بود معاون بشه، خودشو بکشه کنار، جفرسون بشه رئیس جمهور. ولی اون بزرگوار اصلا به رو خودش نیاورد. دیده بود حمله ها به جفرسون خیلی شدیده، گفت شاید از این فرصت بالاخره ما رئیس جمهور در اومدیم. موند و کار رقابت داخلی اینا بالا گرفت. 35 بار میگن در کنگره رأی گرفتن، هی رأی اینا مساوی شد، تا اینکه یک اتفاق عجیبی افتاد. اتفاق سرنوشت سازی افتاد. رقیب همیشگی جفرسون، یکی از که بجز آدامز همیشه با جفرسون درگیر بود، دعوا داشت، اصلا تو کابینه واشنگتن بود، گفتیم به خاطر اون جفرسون از کابینه رفته بود بیرون، میاد پشت جفرسون. الکساندر همیلتون از حزب رقیب پشت حزب خودش خالی میکنه، پشت نامزد حزب خودش خالی میکنه، میاد میگه آقا من درسته با جفرسون اختلاف دارم و اینا، ولی این آدم حسابیه. اون بر این اصلا مرام و مسلک مشخصی نداره و من به اون آدم نمیتونم اعتماد کنم، میام از جفرسون حمایت میکنم. بعد حالا احتمالاً در کار هم دیده که جفرسون آدمیه که اهل مصالحه است. ممکنه کاملا باهات مخالف باشه ولی میشه باهاش مصالحه کرد. تو اختلافات گذشته دیده بود که حالا شاید با همین تربیت سیاسی فرانسوی که پیدا کرده، از اینایی شده جفرسون که سر میزهای شام طولانی آخرش میشه باهاش به یه مصالحه خوبی رسید. قبلا می‌خواستن پایتخت برای آمریکا انتخاب بکنن، تونسته بود مصالحه بکنه با جفرسون. سر تأسیس بانک مرکزی تونسته بود با جفرسون مصالحه‌ای بکنه. همه اینا نهایتاً همیلتون رو برد پشت جفرسون. یعنی اختلافش رو با جفرسون با مصالحه سر میز شام حل کرد. ولی با اون آلنبر اختلافش خب زیادتر شد، اختلافش بالا و بالاتر گرفت، اومد رو هم دیگه. آخرش گفتن اصلا اینطوری نمیشه. همیلتون و آلنبر گفتن ما برای این اختلافمون باید یک فکر اساسی بکنیم. فکر اساسی چیه؟ اسلحه بکشیم رو هم. قرار گذاشتن رفتن دوئل کردن و در نتیجه در رفتاری که واقعا فهمیدنش الان برای ما سخته، همیلتون رقیب سیاسی قدیمی جفرسون به دست معاون اول رئیس جمهور کشته شد که اونم عملا زندگی سیاسیش تمام شد. خیلی خلاصه انتخابات عجیبی شد برای کشور نوپایی که تازه مستقل شده بود و توش پر بود از بدگویی و تخریب چهره رقیب و اینها، و نهایتش البته انتقال مسالمت آمیز قدرت علیرغم رقابت شدید و خصومت‌های شخصی و اینها، نقطه عطف مهمی شد در تاریخ سیاسی
آمریکا. و شاید جفرسون همین حمایت همیلتون رو که دید در سخنرانی تحلیفش، گفت که هر اختلاف نظری اختلاف اصولی نیست، ما همه بر یک اصل، برادران یک اصل مشترکیم، ما همه فدرالیستیم و همه جمهوری خواهیم و باید با هم کار کنیم. کلا میگفت اختلاف من با همیلتون اختلاف شخصی نیست، اختلاف دیدگاهه. و واقعا هم تا آخرش تو خونه خودش جفرسون سردیس همیلتون رو هم داشت، سردیس واشنگتن رو هم داشت، آدامز رو هم داشت، ولتر رو هم داشت و البته مال خودش رو هم داشت. یه جوری هم گذاشته بود جلوی کله همیلتون که به قول خودش همیشه در حالت تقابل با هم دیگه باشن. ولی اینا دیگه مال دوره ریاست جمهوریه که جفرسون خودش هم توش واقعا آدم دیگری شده بود، بسیار معتدلتر و میانه روتر نسبت به اون جفرسونی که مثلا وزیر خارجه واشنگتن بود. چه کرد به عنوان سومین رئیس جمهور آمریکا توماس جفرسون؟ گفتم رئیس جمهور، بذارید نکته هم بگم. این اصطلاح رئیس جمهور به فارسی یه خورده به نظر من کلمه عجیبیه. توی آمریکا اسم این پست رو گذاشتن پرزیدنت. پرزیدنت اون موقع حداقل عنوان کم شکوهی هم بود. الان هم اگه حواست به معنیش باشه متوجه میشی که اون شکوه و جبروت مثلا کینگ و شاه و اینا رو نداره. همون زمان واشنگتن آدامز میخواست یه عنوانی براش بذاره مثل رهبر معظم، نمیدونم عالی جناب چیچی، از این عنوانهای سنگین رنگین. جفرسون گفت نه، همین مستر پرزیدنت. پرزیدنت خیلی کلمه معمولیه به نسبت. رهبر نیست، پیشوا نیست، لیدر نیست، شاه نیست، امپراتور نیست، ژنرال، هیچ کدوم اینا نیست. توش اصلا یک نشانی از موقتی بودن هست. یکیه که داره پرزاید میکنه، یکی کسی که داره ریاست میکنه. میگن کسی پرزیدنت این جلسه است. دیدی تو نشستا، تو مثلا مجمع عمومی اینا میگن مستر پرزیدنت، مادام پرزیدنت. عنوان کم شکوهیه، تو فارسی اونو ترجمه میکنن جناب رئیس، خانم رئیس. منتها توی ترجمه فارسی گفتن رئیس جمهور. به گوش من میگم یه مقدار عجیبه و از اون ترجمه هایی که باعث میشه یه مقدار فکر میکنم متوجه یه بخشی از مفهومش حداقل نشیم. من رئیس جمهوری رو میفهمم که کسی رئیس جمهوری میشه، ولی رئیس جمهور رو درست نمیفهم. شاید هم از کم سوادی من، اگه شما بهتر میفهمین کامنت بذارید. ولی خلاصه میخواستم یه توجهی هم بدم به این کلمه پرزیدنت که عنوان معمولی بود به نسبت اون موقعی که گذاشتن براش. جفرسون 8 سال پرزیدنت، رئیس جمهوره، در زمان فتحعلی شاه، ابتدای قرن 19، جنگ‌های ایران و روس. هر وقت از این به بعد جفرسون شنیدیم یاد فتحعلی شاه بیفتیم و هر وقت فتحعلی شاه شنیدیم یاد جفرسون بیفتیم. و جفرسون در زمان ریاست جمهوری رفت سمت ساختن تصویری که از آمریکا توی ذهنش بود: کشوری با دولت کوچیک، نیروی نظامی محدود، مالیات کم، مبتنی بر کشاورزی و نه صنعت. ولی وسط راه خورد به مشکل، یعنی تناقضات و کاستی‌های طرز فکرش معلوم شد. و جالب این که انقدر انعطاف پذیری داشت که بتونه سیاستاشو عوض کنه. گفتم مثلا نیروی نظامی رو کوچیک می‌خواست. طول نکشید که مشکلات ارتش کوچیک مشخص شد. آمریکا کشتی‌های تجاری داشت، کیلومترها دورتر از مرزهای آمریکا در مدیترانه رفت و آمد می‌کردن و نیروی دریایی بزرگی نداشت که اونور دنیا بخواد امنیت اینا رو برقرار کنه. مدیترانه اون موقع هم قرق این حکومت‌های شمال آفریقا بود، بهش میگفتن ایالت‌های بربری و اینا باج میگرفتن، یا میتونی بگی اینا امنیت اون مسیر رو تامین میکردن، پول اونو میگرفتن. از نظر کاری که میکردن خیلی تفاوتی نمیکنه. اگر از پولی که میدادی راضی نبودن، کشتی‌های شما اونجا امنیت نداشتن. آمریکا اون موقع به الجزیره یه مقدار پول میداد، به طرابلس یه مقدار کمتری میداد. این شد بهانه جنگ بزرگی نبود، زود تمام شد، اما همین درگیری نشون داد که آمریکا نیروی دریایی لازم داره که بتونه بره طرابلس اعمال قدرت کنه. و امروز هم سرود نیروی دریایی آمریکا رو بشنوین، توش میگن نمیدونم چی تا ساحل تریپولی ما در نبردهای کشورمان میجنگیم. یه نمونه دیگه از اعمال قدرت هزاران کیلومتر طرفتر از مرزهای آمریکا
قانون تحریمی بود که جفرسون گذاشت علیه بریتانیا و فرانسه. تحریم بی اثری بود، البته اصلا تحریم شده ها نفهمیدن که تحریم شدن، حسش هم نکردن. ولی سالهای جنگ ناپلئونی بود، آمریکا بی‌طرف بود در جنگ، دو طرف درگیر جنگ کشتی‌های تجاری آمریکا رو که مثلا بار قرار بود ببره بر طرف دیگه مصادره می‌کردن، نمی‌ذاشتن به مقصد برسه. جفرسون گفتش که ما که نیروی دریایی نداریم که بیاد از کشتیان محافظت کنه، اصلا ما هیچی به هیچ کدوم اینا نفروشیم، هم انگلیس رو تحریم می‌کنیم هم فرانسه رو. و این وسط کی ضرر کرد؟ اصلا انگلیس و فرانسه متوجه تحریم اینا نشدن، انقدری که درگیر جنگ بودن. کاهش واردات از آمریکا دغدغه مهمی اون موقع نبود. آسیب بیشتری که رسید این وسط به خود آمریکا بود. نارضایتی مردم، نارضایتی تاجرای نیو انگلند که بخش پیشرو صنعتی آمریکا هم حساب میشد، هم در صنعت هم در تجارت این تحریما داشت بهشون فشار می آورد. برای آمریکا نتیجهش چی بود؟ برای آمریکا نتیجهش تهش این بود که آمریکا رو صنعتی کرد. آمریکا بیشتر رفت به سمت گسترش صنعت تا کشاورزی. یعنی در زمان جفرسونی که آمریکا رو کشاورزی میخواست و نه صنعتی، اتفاقا آمریکا رفت سمت صنعتی تر شدن، از جمله به خاطر سیاست‌های جفرسون. از این غافلگیری‌ها بازم جفرسون داره. جفرسونی که دولت رو کوچک و محدود می‌خواست و معتقد بود که رئیس جمهور باید کاملاً و دقیقاً در محدوده قانونی که براش تعیین شده کار بکنه، یک حرکت بسیار فراقانونی انجام داد. اونم این بود که رفت زمینای لوئیزیانا رو از فرانسه خرید، از ناپلئون خرید. یعنی یه خریدی کرد که باهاش مساحت آمریکا 2 برابر شد. هیچ بندی در قانون اساسی نبود که اجازه همچین کاری به رئیس جمهور بده، همچین اختیاری نداشت. خیلی هم جفرسون گیر بود قبلا سر اینکه رئیس جمهور نباید کارهای فراقانونی بکنه، اما دید فرصت مناسبه، اوکازیون به قول بونگایا، ناپلئون پول لازمه و انقدی هم در اروپا گیره پاش که نه میتونه نه میخواد به این طرف دنیا فکر بکنه. 150 میلیون دلار اون موقع داد، لوئیزیانا رو خرید. نه لوئیزیانای امروز، یه همچین سرزمینی رو خرید از مونتانا تا لوئیزیانای امروز. تقریبا همه حوزه آبریز میسیسیپی در غرب رودخونه رو اینطوری خرید. همه اینم که خرید، این از فرانسه خرید، ولی همش مال فرانسه، اصلا همش در کنترل فرانسه نبود، یه مقدارشو کنترل داشتن، بقیه‌اش دست بومیا بود. ولی وقتی فرانسه نبود دیگه از اینجا به بعدش خودشون میرفتن یا به زور از بومیا میگرفتن یا به زور بیشتر از بومیا میگرفتن، ولی رفتن گرفتن و اینطوری مساحت آمریکا 2 برابر شد. چرا خرید؟ در جهت همون تصویری بود که از آمریکا تو ذهنش داشت، جامعه کشاورزی میخواست، زمین میخواست برای کشاورزی. لوئیزیانا قرار بود زمین بده، گفت اینطوری برای اون افزایش جمعیتی که داریم به سمتش میریم آماده میشه. و لوئیزیانا رو میخری که مرز مشخصی هم نداره. بعد از اینکه میخرن یک تیم اکتشافی راه میفته بره به سمت غرب ببینن تا کجا میره. میرن بهار میرسن اونور به اقیانوس آرام، سپتامبر بعدش برمیگردن. اخبار سفرش هم تو روزنامه‌ها دارن می‌نویسن، مردم هم دارن دنبال میکنن که مرزهای آمریکا چطوری داره گسترده تر میشه، داره بازتر میشه. یه کار مهم دیگری که جفرسون کرد در ریاست جمهوریش قانون منع واردات برده بود. یعنی گفتن دیگه نمیشه قانونی بره یکی از آفریقایی آدمایی رو بخره ورداره یا آدمایی رو ورداره بیاره آمریکا به عنوان برده. چرا اینو امضا کرد؟ چون که اون موقع دیگه فقط شمال نبود که ضد بردهداری شده بود، جنوبی ها هم، اونایی که برده داشتن خودشون سابقه دارتر بودن، میخواستن دست زیاد نشه، میخواستن بقیه نتونن برن نیروی کار مفتی بیارن و این امتیازی که خودشون از قبل داشتن رو خودشون بتونن نگه دارن. قبل ترش جفرسون یک طرحی داده بود که این ایالت‌های جدیدی که میان توشون بردهداری نباشه. فکر کردن حالا اینطوری کار راه راحت تریه که نقطه پایانی برای این داستان بگذاریم. سرزمین‌های غربی که تیکه تیک داره اضافه میشه، اونجاها دیگه بردهداری نباشه. منتها اینم تصویب نشد. همینم توی کنگره یک رأی موافق کم آورد برای اینکه بخواد تصویب بشه. و بردهداری رو چرا اصلا اینو گفتم؟ بخاطر اینکه بردهداری موضوعی که وقتی درباره جفرسون صحبت میکنیم همش میاد بالا. بردهداری جفرسون از موضوعات، به قول یکی از زندگی نامه‌نویساش، از طنزهای تلخ تاریخ آمریکاست. به خاطر اینکه جفرسون الهام بخش حقوق بشر و اینا خودش تو مرزهای خونش همچین حقوقی رو اجرا نمی‌کرد. فقط هم مسئله نیست که برده داشت، بردهدار بزرگی بود، بردهدار بزرگی موند و از سیاست‌های بردهداری آمریکا نفع مالی و شخصی می‌برد.
یکی مثل واشنگتن که گفتم تو دهنش هم دندونای برده‌هاش بود، وصیت کرد که دیگه بعد از من اینا رو آزاد کنین برن. منتها جفرسون نه، جفرسون همچین وصیتی هم نکرد. توی نوشته‌های فراوانش یه چیزهایی هست که نشون میده اعتقادی به برابری نژادی فکر به نظر نمیرسه داشته باشه. میگه که سیاه‌ها توانایی ذهنی و شناختیشون پایین‌تره، مفاهیم انتزاعی رو نمیتونن بفهمن. میگه من اینو به عنوان فکت علمی نمیگم و مثلا حسم اینه که حالا یا به خاطر وراثت یا به خاطر شرایط و اوضاعی که پیش آمده و محرومیت هایی که داشتن و اینا از سفیدای خورده پایین ترن و مثلا حالا توضیح میده دیگه، ایده خودش اینطوری میگه. بعد حالا بعضی از سیاها آثارشون رو فرستادن براش که ببین ما سیاهیم ولی ببین مفاهیم انتزاعی رو به این خوبی متوجه میشیم. در جواب یکی از اینا نوشته بود که بله من خودم باور کنم من صادقانه دوست دارم که این ادعایی که کردم خلافش ثابت بشه. خیلی با شک و تردید گفتم و مشاهداتم محدود بود و اینا. و اینم بدونید که من که میگم استعداد اینا کمتره به این معنی نیست که حقوقشون هم باید کمتر باشه. نشون به اون نشون که نیوتن هم که مثلا این همه استعداد داره مالک انسان دیگری نیست، نباید باشه. توی نامه‌هاش اینطوری میگفت ولی در پابلیک همچین موضع‌گیری نمی‌کرد. و موضوع پیچیده‌ای بود. داریم درباره نیم قرن قبل از اینی صحبت میکنیم که داروین کتاب منشأ انواع رو بنویسه، The Origin of Species رو بنویسه. منتها بالاخره موضوعی که باعث شد نگاه مردم آمریکا، بخشی از مردم آمریکا به جفرسون تغییر کنه. هرچی جنبش‌های مدنی، حقوق زنان اینها از نیمه قرن 20 رونق گرفتن، جفرسون از مقامش کم شد. تا 1965 خیلی مورد احترام بود، پیوسته از زمان زندگیش شهرت و خوشنامی و اینها رو داشت. اواخر عمرش 1820 آدامز ازش میپرسه تو امسال چند تا نامه گرفتی؟ جفرسون میگه من امسال 1200 تا نامه گرفتم. آدامز میگه من 120 تا گرفتم. یعنی مقامای سیاسی برای جفرسون نامه مینوشتن، متفکرین، دانشمندان، روشنفکرا از این ور اون ور دنیا. یه چهره بین‌المللی بود، در زمان زندگیش هم بود، به عنوان یک شخصیت روشنفکر الهام بخش مورد احترام بود. بعدن هم که از زمان لینکلن جا افتاد به اینا بگن پدران بنیانگذار، جفرسون خیلی پرچمش بالا بود. میگفتن اگر جفرسون اشتباه کرده یعنی آمریکا اشتباه کرده، اگه آمریکا درسته پس جفرسون هم درست بوده. ولی قرن 20 که ارزش‌های جامعه آمریکا تغییر کرد، نگاه به جفرسون عوض شد. بعد از تصویب قانون حقوق مدنی کم کم توی ایالت‌های جنوبی ایده برابری نژاد و جنسیت و اینا محبوبتر و جا افتاده تر شد. از دهه 80 سواله شروع شد که اون جفرسونی که میگفت همه انسان‌ها برابرن چطوری برده داشت. جفرسونی که پدر دموکراسی بود حالا شد چهره دورویی که حالا دیگه خیلی ها میگفتن فقط یکی از رئیس جمهورها بوده. در سالهای اخیر بعد از ماجرای جورج فلوید و اینا اصلا اسمش بود که از رو کوه هم نقشش رو بردارن، از این ماونت راشمور هم که هست اینم بردارن و بره، که البته نکردن. داستانم فقط این نیست که برده داشت، گفتم دیگه داستانش بدتر از اینه. جفرسون گفتم ازدواج کرد و اینا، همسرش اومد خونه، یه برده‌ای با خودش آورد. زن جفرسون در جوانی مرد. بعد وقتی داشت میمرد صداش کرد، گفت جفرسون، گفت بله. گفتش که من که مردم شما با کسی ازدواج نکنی. اینم گفت باشه، قول من با کسی ازدواج نمیکنم. این باعث گرفتاری شد. کلی هم حالا جفرسون آدمی که سر مدل معاشرتش با خانم ها، حتی مثلا با همسر آدامز و اینا بحث هست. خیلی نامه‌نگاری داشتن با هم دیگه در دوره‌ای که شکراب هم بود رابطه جفرسون و آدامز. خیلی تعریف و تمجید میکرد از اون خانم و خیلی احترام برای شخصیت و اهل فکر و دانش هستی و این صحبت‌ها. و یه جایی هم تو نامش میگه که من می‌خواستم برات مجسمه ونوس بگیرم، بعد دیدم دوتا ونوس در کنار هم اشتباهه و یعنی خلاصه صحبت‌های یه خورده اینطوری هم داشته. منتها به خاطر قولی که به زنش داده بود، بعد از اون مرحوم با هر کسی که بود یواشکی بود، قایمکی بود روابطش، به خاطر اینکه قول داده بود، مثلا خجالت میکشید انگار. یکی از زنانی که باهاش رابطه داشت بعد از مرگ همسرش و ازش بچه هم داشت کسی نبود جز خانم سالی همینگز، همون که گفتیم در واقع برده زنش بود. در واقع مادرش برده پدر زن جفرسون بود، خودش خواهر ناتنی زنش بود و بردهش با اون اومده بود خونه جفرسون دیگه. اینا با هم بودن. 25 سال پیش رفتن آزمایش دی ان ای و اینا هم چیکار کردن رسما تایید کردن که اینها با هم ارتباط داشتن، در حالی که یکیشون جفرسون صاحب اون خانم بوده. یعنی دیگه ارتباط داشتن اینجا
تنه به تجاوز میزنه دیگه، چون اونی که بردست که نه نمیتونه بگه که. و ایناست که میگم تصویر جفرسون رو تبدیل کرد به، نزدیک کرد به آدم دوروی متجاوز. حرف از سر این دیگرانی اومدن گفتن که نه، این یه رابطه بلند مدت محبت آمیز توافقی بوده، اونطوری که شما میگی نبوده. باز مناظره ادامه داره، گفتن که اصلا وقتی یه کسی مالک کس دیگری حساب میشه، اصلا رابطه میتونه برابر بشه، توافق توش معنی داره یا نداره. خیلی بحث هست. کتابی که نوشته شد در این باره پولیتزر گرفت 2009 و از اون ماجراهایی که دنبال کردنش، خوندن دربارش آموزنده است. لازم نیست من و شما نظر داشته باشیم حتما دربارش، بخونیم دنبال کنیم، یه چیزایی به نظرم یاد میگیریم مثل خیلی از چیزای دیگه. همه اینا ولی باعث شد اون تصویر و محبوبیت رو یه مقدار از دست بده. ولی یه مقداری اینطوری نیست که هیچکی دفاع نکنه، خیلی دفاع میکنن. کسایی مثل تاماس سول دفاع میکنه از جفرسون، توضیح میده کارشو، میگه که برای جفرسون بردهداری نفرین اخلاقی بود که آمریکا دوچارش بود، منتها راه حل عملی فوری براش نداشت. یه ایده هایی داشتن، یه قدمایی برداشتن، نتیجه هم ازش نگرفتن. ایده هاشون چی بود؟ مثلا این بود که آفریقایی‌ها رو برگردونن کشور خودشون، که خب نمیشد. آدمی که 2-3 نسل قبل اومده برگرده کجا که زبونش هم نمیدونه، اصلا نمیدونه از کجا اومده، شدنی نیست، شدنی نبود. یه دیر آورن یه دفعه برگردن آفریقا، کشور لیبریا داستانش از اونجا در اومد دیگه. ولی خلاصه منظور این که یه کارایی کردن و نشد. مثلا آقای توماس سول اینطوری میگه. وقتی که میگم احترام جفرسون کم شد، نه اینکه نزد همه کم شد، دارم میگم پیش گروه‌هایی کم شد. اینا حالا ولی کلی ترشه. خود جفرسون چیکار کرد برای بردهداری؟ مثلا میگن که واردات برده رو در ویرجینیا ممنوع کرد، یا پیشنهاد داد که تو ایالت‌های غربی لغو بشه، که گفتم یه رأی کم آورد، تصویب نشد. ولی در زندگی شخصی برده‌های خودش رو آزاد نکرد. باز اونایی که میخوان خیلی همدل باشن باهاش، میگن که یه قوانینی وجود داشت که دست و پاشو میبست برای آزادی برده. مثلا چون بدهی داشت، اگر برده ها رو آزاد میکردن، طلبکارا صاحب برده ها میشدن. واشنگتن آزاد کرد به خاطر اینکه بدهکار نبود. یا میگن که جفرسون رفتارش با برده هاش بهتر از بقیه بوده، چون کتک نمیزده مثلا. یا میگن قانونی بود که اگر برده رو آزاد میکرد، باید طرف 1 سال از ایالت میرفت بیرون، و اینا اگه میرفتن زندگیشون، از املاک جفرسون میرفتن بیرون، زندگیشون بدتر میشد. اینا رو حالا هر کسی میتونه تصمیم بگیره که واقعا چقدر براش قانع کننده هست یا نیست. من میگم به نظرم لازمم نیست ما حتما درباره همه چی نظر داشته باشیم. میشه اینا جزئیاتش رو نگاه کرد، میشه تیکه تیکه ازش یاد گرفت، میشه به این فکر کرد که جفرسون، اینو میدونیم که حواسش به تصویر خودش خیلی بود، براش مهم بود که تو قاب عکس تاریخ خوب بیفته، بر همین با نوشتن تصویر خودش رو برای آینده کنترل میکرد. شاید تناقض حرف و عملش درباره بردهداری هم از اینجا بیاد. یا مثلا اعتقادی به مسیح و اینا احتمالاً نداشت ولی علنا نمیگفت. تاماس پین میگفت و مذهبی‌ها باهاش مشکل داشتن. جفرسون ولی علنی نمیگفت. تو بعضی جاها تو نامه‌هاش نوشته که بله، عیسی به نظر من معلم اخلاق و فیلسوف و مثل سقراط و اینا، ولی دیگه پسر خدا و اینا رو من نیستم. ولی در علنی این چیزا رو نمیگفت، اینا تو دل خودش نگه می‌داشت. و این تفاوت‌های بین چیزی که میگفت و چیزی که عمل میکرد نمونه‌های واضحیه به قول کریستوفر هیچنز از پیچیدگی‌های انسانی، و یادمون میندازه که تاریخ تراژدیه، حکایت اخلاقی نیست که از توش قهرمان و مثلا خائن و اینا بتونیم در بیاریم. تناقض‌هایی که میبینیم در رفتار و ایده‌هاش همش نتیجه محدودیت زمانه نیست، نتیجه ناکامی شخصی این آدم هم هست برای پایبندی به آرمان‌هایی که ادعا میکرد براشون ارزش قائله. از این نظر تنها آدم دنیا نیست، بقیه‌مون مگه چی هستیم؟ تو این ویدیو از ایده های جفرسون گفتیم ایده هاش اینجا و اونجا به کمک آمریکا اومد، هویت آمریکایی رو ساخت. در واقع اینطوری که نگاه کنیم ما با 3 تا تصویر از این آدم مواجهیم. یکی شخصیت و پرسونالیتیشه. امروز این تستای شخصیتی رو میزنن در میارن، علمی ترش صفات 5گانه، عمومی ترش همین MBTI و اینا. اینجوری که بخوایم به جفرسون نگاه کنیم، تیپ شخصیتیش INTJ یا INFJ بوده. مثلا جز درونگراهایی که مثلا احتمالاً ترجیح میده تو گروه‌های کوچیک دوستی و معاشرت و اینا باشه. از نظر openness to experience، باز بودن به تجربه‌های جدید، خیلی آدم کنجکاوی، اهل تفکر و تحلیل و نوشتن هم هست، عاشق ادبیات و هنر و فلسفه و اینا هم هست.
اینا رو میتونیم در بیاریم با همین چیزایی که گفتیم، میتونیم ببینیم ستونهای شخصیتی این آدم یه همچین چیزی. بعد این شخصیت یه ایده هایی تو ذهنشه، به یه چیزایی فکر میکنه، از یک آرمانهایی مینویسه. اینا نشون میده که تو سرش چیه. از آزادی مینویسه، از حقوق برابر، از برابری در دسترسی به منابع، از جدایی کلیسا و مذهب از دولت. اینا ایده هایی که تو سرشه. با همین ایده ها هم میگفت بدیهیه که انسان ها برابرن، یا میگفت آزادی خون میخواد بعضی وقتا، یا بعضی وقتا میگفت یکی رو میخوای بدونی چه جور آدمیه، برو کارش رو ببین، عملش رو ببین. و اتفاقا همینجا جایی که خوبه به حرفش عمل کنیم و واقعا بریم سراغ کارهایی که کرده تا ببینیم کی بوده. اینو اگر بذاریم ملاک این که ببینیم جفرسون چه جور آدمی بود، یعنی بریم کاراشو ببینیم، میبینیم که آدمی که وقتی میتونست در تخریب رقیب سیاسیش کوتاهی نمیکرد. آدمی که خلاف آرمانها و ایده‌هاش و ایدئالهاش بردهدار بود و بردهدار موند. 600 تا برده داشت در طول زندگیش. رو 600 تا آدم دیگه ادعای مالکیت داشت. واشنگتن 300 خورده‌ای برده داشت. جفرسون جزو بزرگترین بردهدارا بود. سالی همینگ رو با خودش برده بود فرانسه بردهداری ممنوع بود. موقع برگشتن خانم بهش گفت من نمیام. 30 سالم از جفرسون جوانتر، نوجوان قشنگ. میگه من نمیام آمریکا. چیه بیام بردگی؟ اینجا آزادم، میمونم همینجا. جفرسون نمیگه بیا آمریکا، زنمی بیا آمریکا آزادت میکنم. باهاش مذاکره میکنه، چک و چونه میزنه. قرار میشه که در ازای اینکه بیاد آمریکا، در ازاش میگه من تو رو آزاد نمیکنم ولی بچه ها تو آزاد میکنم. بچه ها تو هم یعنی بچه های خودم و بچه هاشون رو. چی نهایت امتیازی که حاضر بهش بده اینه که بچه ها دیگه برده نباشن. بچه هایی که بچه خودش هم هستن و بیشترشون انگار دیگه سفید هم هستن بعد از، یعنی بیشترشون که نه ولی توشون بچه سفید پوست هم دیگه هست بعد از 2-3 نسل قاطی شدن. یعنی این قهرمان آزادی اوکی بوده با اینکه بچه هاش و زنش برده باشن و آزادشون نکنه. یا این آزادی که ازش حرف میزنن رو وقتی رسید به مواجهه با جنبش های آزادیخواهای آمریکای لاتین گفت اینا هنوز زوده براشون که جمهوری دموکراتیک درست کنن. یا با این همه تاکیدش روی دولت کوچیک و محدود کردن اختیارات ریاست جمهوری وقتی رئیس جمهور شد بیش از مبلغی که کنگره بهش اجازه داده بود معامله کرد، پول داد به ناپل اون لوئیزیانا رو خرید. یعنی به عملش که بخوایم نگاه بکنیم تناقضا بسیار آشکاره. رو سنگ قبر جفرسون 3 تا چیز نوشته. در واقع 3 تا کارش رو 3 تا نقطهش برجسته شده توی سنگ قبرش. به قول یکی از بیوگرافی نویساش میگه که همین 3 تا رو نگاه کنی به نظر میرسه که میشه فهمید که چیا براش مهم بوده. میخواسته بگه شهرتش به خاطر قدرتی که مردم بهش دادن نیست. بر همین هم نخواسته بنویسن وزیر خارجه یا سفیر در فرانسه یا نماینده مجلس ویرجینیا یا حتی سومین رئیس جمهور آمریکا. میخواسته بگی که شهرت من از قدرتی که به مردم برگردوندم. تصویری که میخواسته اینه، از حذف دین از سیاست، از امکان آموزشی که فراهم شده و از بیانیه استقلال. از چند زاویه داستان جفرسون رو دیدیم. داستانهای دیگری هم درباره داستان تأسیس آمریکا هست، توی پلیلیستش ببینید. دمتون گرم.